امروز رهبر انقلاب در جمع ورزشکاران صحبت‌های بسیار مهم و مطرح کرد که بخش عمده اون صحبت‌ها در بخش سیاست خارجی ایران مربوط به آمریکا و شخص ترامپ میشد. در واقع پاسخی به یاوه‌گویی‌های ترامپ بود و این صحبت‌ها شاید بگیم از یک جنبه خیلی مهم بود. اونم این که در فضای سیاسی امروز ایران کسی نیست که جواب ترامپ رو بده، یعنی تو بخش دولت و جای دیگه امروز کسی نیست که بیاد جواب و پاسخ این صحبت‌ها و ادعاهای ترامپ و آمریکا و غرب رو بده و کوبنده هم جواب بده و انتظار داشته باشیم که توی سیاست‌های خارجی غرب نسبت به ما تغییر ایجاد بشه. تنها کسی که امروز این جایگاه رو داره شاید رهبر ایران و برخی از فرماندهان نظامی ما هستند. به همین دلیل تحلیل امروز رو در بخش صحبت‌های رهبری قرار میدیم و بررسی می‌کنیم این صحبت‌ها چه نتیجه‌ای داشته، آیا باعث میشه سیاست‌های تقابلی طرفین ایران و آمریکا و اتحادیه اروپا عوض بشه یا نه، در بخشش محور شرق آیا ما ساختارهای جدیدی می‌بینیم یا نه. پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید و به دوستانتون پیشنهاد بدید اونها هم عضو بشن و این ویدیوها رو ببینن. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. امیدوارم که این چند روزه اخبار رو کامل دنبال کرده باشید دیگه. همون جوری که میدونید دنیا کاملا داره به هم میریزه. بخشی از این اتفاقاتی که افتاده ما قبلا اینها رو بیان کرده بودیم. دوستانی که قبلا تحلیل ها رو دنبال میکردن این اتفاقات رو میبینن. یکیش همون بحث نفتکشی بوده که مال روسیه بوده، بعد گفتن مال ایران بوده، اصلا کاری نداریم. برخوردی که باهاش صورت گرفته و چند روز حدود یک هفته قبلترش تحلیلی که در همین کانال یوتیوب بود در مورد جنگ نفتکش‌ها صحبت کردیم. اصلا عنوان تحلیل همین بود. اونجا عرض کردم که ایران با پرچم خودش اومده وسط و این بازی‌ها تقابلی که بین محور غرب و شرق خصوصا آمریکا و چین هست، ایران اومده گفته من تو اون تقابل‌ها نمیخوام باشم و عملاً خودشو بیرون کشیده و جواب دشمنم میده. اگر این کارو نکرده بود مثلا تو همین درگیری که تو باب المندب اتفاق افتاده بود، نفتکشی که زده شده بود که اول گفتن یمنی‌ها زدن و بعد یمن گفت من نبودم، آمریکا گفت ما بودیم، میگفتن آقا این کابل مال ایرانه، در صورتی که این نفتکش اصلا مربوط به ایران نبود، مال روسیه بود. نفت و گاز نفتی هم که به قول معروف میبرد اینا میگفت گاز مایع البته جابجا میکرد، اینم سواب بوده، یعنی روسیه به ایران داده بوده که در خلیج فارس تحویلش بده. نفت سواب یا گاز سواب بوده و مال ایران نبوده. ما قرار نیست که چیزی که مال خودمون نباشه بریم هزینه‌شو بدیم. روسیه بیورزه بره جواب اون نفتکشایی که قبلا توقیف شده ازشو بده. اصل کاری که ایران کرد بابت همین بود. این یکی از شاید هزاران یا صدها تحلیلی بود که ما تو این چند سال خدمت دوستان گفتیم و به وقوع پیوسته. این بدون تعارف میگم، برید ببینید، حتما عضو کانال تلگرامی بشید اونم ببینید. اما بریم سراغ مبحث اصلی خودمون. امروز رهبر انقلاب اومد صحبت‌های بسیار مهمی مطرح کرد. بخشی از اون ما حتی در تحلیل قبلی گفته بودم خدمتتون، الان بهتون میگم. یک جایی بود صحبت ایشون کردن که آقا این برنامه‌هایی که ترامپ در اسرائیل پیاده کرد، اون نمایشی که پیاده شد، این بابت این بود که بیاد به اسرائیل دلداری بده. دوستانی که کانال تلگرام یا یوتیوب دنبال میکنن میدونن دقیقاً همین مبحث ما صحبت کردیم دیگه. با هم دیگه در موردش حرف زدیم. عرض کردم گفتم این نمایشی که ترامپ در اسرائیل پیاده کرده صرفاً اینه که بیاد آبروی نتانیاهو رو بخره. نتانیاهویی که روز اول میگفت حماس نمیدونم وجود خارجی نداره، حماس فلان این تروریسم باید حذف بشه، دلیلی نداره بمونه، نمیدونم کرانه باختری باید کلا فلان کنیم، نوار غزه رو کامل باید پاکسازی کنیم، میکنیمش پارکینگ. دقیقاً لفظ پارکینگ رو استفاده کرد و حرفای از این دست. امروز مجبور شده بشینه با فلسطین و گروه حماس آتش‌بس امضا کنه و فردای روز آتش‌بس حماس شروع میکنه نیروهایی که طرفدار اسرائیل بودن توی این مدت، در خصوصا یک سال اخیر و این چند ماه اخیر، خاندان‌هایی بودن که با اسرائیل نزدیک شده بودن، سعی کرده بودن در فلسطین در بخش کرانه باختری کارهای خلاف قانون انجام بدن، با حماس مبارزه کنن. حماس رفت سراغ تک تک اینا، بخشی از اینها رو اعدام صحرایی کرد. یعنی تا اینجا پیش رفت که دشمن کامل حذف کرد و نشون داد که حاکم کامل نوار غزه خود حماسه. تازه بعد از این بود که این اتفاقات که رخ داد رسانه‌ها حمله کردن به نتانیاهو و نتانیاهو مجبور شد بیاد
به بخش باقی مانده این افرادی که در نوار غزه هستن با اسرائیل همکاری میکردن یه سری خدمات داد، مثلا کمکش کرد که یه حملات اینها انجام بدن در همین حد. یعنی گفت شما حمله کنید به حماس که از دو طرف کشته بشه، یعنی نجاتتون نمیدم، فقط میتونم مرگتون رو به تأخیر بندازم. تو این حد اومدن یه سری عملیات هوایی کردن که اینها به حماس حمله کنن، نیروهای حماس رو بگیرن که نتونستن، یعنی زد و خوردی که شد اینها باز کشته شدن. و اون شوی رسانه‌ای که ترامپ اومد در پارلمان اسرائیل اومد اون حرفا رو زد، همون جوری که رهبری فرمودن دقیقاً نمایش بود و رهبر انقلاب به درستی با تیزبینی خیلی خاصی که خودشون دارن و خصلت خودشونه به این بخش پرداختن که این حرفا، جنس این حرفا، حرفایی است که طرف بازنده میزنه برای حفظ آبروش و کاملا هم درست بود. قبلترش هم صحبت کردیم. ببینید دوستان، یه اتفاقی که بعد از دولت شهید رئیسی افتاد اینه که در حاکمیت ایران در بخش قوه اجرایی و حتی بخشای دیگه که اینا اومدن اون چیز راه انداختن، اون وفاق راه انداختن، این بود که کسی پیدا نشه بخواد با آمریکا کلکل کنه، کسی پیدا نشه بخواد با اسرائیل کلکل کنه. چرا؟ حالا اسرائیل کمتر، ولی اوجش آمریکا و اروپایی ها بودن. دلیلش هم این بود اون موقع هنوز ترامپ انتخاب نشده. میگفتن آقا اگر بگی بالای چش بایدن ابرو هست این ناراحت میشه و تمام مناسبات ما نابود میشه. با اینکه رهبر انقلاب گفته آقا این مذاکره با آمریکا بی‌شرفی بی‌شرافتی، نرید این کارو کنید، اومدن یه چیزی خودشون ساختن که آقا مذاکره غیر مستقیم، تو در اتاقای مختلف با هم دیگه حرف میزنیم. و تاریخ به اینها نشون داد که چقدر اینها ساده هستن، چقدر اینها به قول معروف تو بخش تقابل با آمریکا ضعیف النفس هستن. در اوج مذاکرات به ایران حمله شد و همه دیدن، مردم ایران اینا دیدن که آقا تمام حرفایی که این جماعت غربگرا میزنن باد هواست، کوچکترین ارزشی نداره. اینها قبل از که ترامپ بیاد روی کار میگفتن اگر ترامپ بیاد ما فلان میشیم، بدبخت میشیم، بیچاره میشیم، هر جوری میتونید باید کاری کنید که تیم طرفدار بایدن، یعنی اون تیم کامالا هریس بیاد روی کار. و چیزی نگید ناراحت بشه. اون زمان دهن دولت بس، پزشکیان که اصلا رفت آمریکا شهچه میزد واسه اینها. و اتفاقی که افتاد اینه که ترامپ انتخاب شد. روز انتخاب ترامپ هیچی، فرداش اینها همه شدن ترامپیست، همه طرفدار ترامپ شدن و گفتن ترامپ مرد معامله هست، میشه با این معامله کرد. مزخرفاتی که به بایدن نسبت میدادن به اینم نسبت دادن، رفتن جلو، به در بسته خوردن. حالا چی شد؟ حرف اینجاست که تو این 1 سال گذشته بعد از دولت شهید رئیسی کسی نبوده واقعا جواب اینها رو بده. چرا؟ چون در زمان دولت شهید رئیسی اگر یکی از اینها حرف اضافه میزد، خود شهید رئیسی، وزیر امور خارجه، سخنگوی دولت، سخنگوی وزارت امور خارجه و غیر از حالا فرمانده ها و بخشای دیگه کاری ندارم، تو بخش قوه اجرایی میگم، 4-5 نفر به صورت مستقیم کمتر از 2-3 روز میمونن جواب این آدمو میدادن، به نحوی که اصلا تیتر خبری، رسانه خبری میافتاد به دست خود ایرانی ها. یعنی پاسخهایی که میدادن اونها نمیرسیدن جوابشو بدن. این مردک دلغکی که امروز رئیس آژانس انرژی هستی است و دنبال رئیس ریاست سازمان ملل هست، گروسی، این اونجا ذلیل شده بود. بعد از دولت شهید رئیسی این اصلا ارج و قرب پیدا کرد در دولت شهید آقای پزشکیان. رو گفتم شهید فردا شهید نشه بگن تقصیر سرود. و البته اینا باید اینو بدونن که غربگرا باشید، شرقگرا باشید، اصلا مهم نیست. آمریکا اگر بخواد به هدفش برسه همه شماها رو هدف قرار میده. چرا؟ چون هدف تجزیه ایرانه. اینجوری نیست که دولت کرزایی باشین که مثلا اتفاقی بیفته نصف نیروها مثلا برن تو اروپا تو بار شبانه بشینن واسه هم از افغانستان تعریف کنن، از اتفاقات سیاست افغانستان. خیر، در بخش ایران بهتون رحم نمیکنن، چه غربگرا باشین، مگر که جاسوس باشید، اونم جاسوس خوددار. در غیر از این صورت همتون رو میگیرن صف میبندن. خدای نکرده روز ایران اتفاقی واسش بیفته در صف اعدام قرار میگیرید، هر چقدر حالا تعریف کرده باشید. عرض کردم به غیر از چند نفر حالا جاسوس خوددار هستن، ماوری سرنوشتشون اینه. چرا؟ چون اونها با ایرانی جماعت اصلا کلا مشکل دارن، نمیخوان حاکمیت ایران عوض بشه و کشور ایران با این وضعیت ادامه پیدا کنه، بلکه میخواد تیکه تیکش کنن. اینو گفتم حالا وسط بگم. حالا هیچ کس تو این دولت نبود پاسخ آقایون غربو بده و اونها هر چی میخوان جولان میدادن. بعد از جنگ خب اتفاقات بدتر هم شد دیگه. از اونجایی که اصرار بسیار زیادی از سوی مقامات و فرماندهان برای تغییر وضعیت امنیتی کشور در لایه‌های فوق، خصوصا در سران قوا، رهبر اینها اتفاق افتاد، رهبر انقلاب دیگه مثل سابق نمیاد در
مجالس عمومی صحبت کنه. دلیل هم داره. خودشون اصلا مشکلی ندارن و نباید هم بیان. هر کس هم اصرار میکنه باید به شک کنید. چرا؟ چون امروز رهبر ایران قطب اصلی رهبری و فرماندهی مبارزه با جریان غرب و هژمون غربه. یعنی کل هژمون غرب رو بذار یه طرف، رهبر ایران در بخش غرب آسیا و مدیترانه، حتی کشورهای دیگه، هر جا محور مقاومت هست رهبر ایران قطب اصلیشه. حتی چین و روسیه هم به خاطر ایستادگی ایران، تقابلی که ایران با آمریکا در 15 سال گذشته داشت، اینها تونستن نفس بکشن، امروز حرفی واسه گفتن داشته باشن. اگر ایران خیلی وقت پیش تسلیم شده بود و اینها حساب ایران رو رسیده بودن، امروز چین و روسیه اصلا حرفی واسه گفتن نداشتن، در صف تجزیه بودن. در بهترین حالت شبیه کره شمالی سرشون میومد، در بهترین حالت. حالا بازم کاری نداریم، اینها به شدت دنبال حذف و ترور رهبر ایران هستن. اما یه اتفاقی هم افتاده، اینم خدمتتون بگم. بعد از جنگ و بعد از ایستادگی که رخ داد، اینها به این نتیجه رسیدن که بحث ترور رو شاید بذاریم کنار، یعنی دو دسته شدن. اینها یقین پیدا کردن که تنها کسی که فعلا جلوی هسته‌ای شدن ایران رو گرفته رهبر ایران، یعنی تا حالا اجازه نداده، الان قبلا کاری نداری. الان ایشون فتوا دادن و روی فتواشون ایستادن و میگن اگر رهبر ایران ترور بشه، فرداش ایران به سمت ساخت بمب اتمی میره، چون فتوا تغییر میکنه و رهبر جدید فتوای جدید میده. بخشی از این جامعه غرب، خصوصا سیاسیونی که در آمریکا هستن، مخالف ترور رهبر ایران هستن بابت اینه. هنوز بعضی اونهایی که میگن ترور کنیم میچربا، اما هر چقدر زمان میگذره خیلی ها بیشتر به این نتیجه میرسن که حتی ترور فرماندهان ارشد ایران اشتباه بود. میگن اونها فرماندهان شهید ما با یک سری قوانینی میجنگیدن که ما اون قوانین رو میدونستیم و جلوی تلفات زیاد رو میگرفتیم. مثلا فقط پادگان رو میزدن، فقط قوای نیروی نظامی رو میزدن، سراغ شهر نمیرفتن. وقتی اینها شهید شدن، این بود که موشک‌های ایران تل‌آویو و حیفا رو شخم زد. اینها اینو میگن. حالا راست و دروغش مهم نیست، مهم باوریه که دارن. و میگن الان فرمانده‌های جدید اومدن دیگه اون خطوط قرمزی که قبلا بود اصلا قبول ندارن. میگن ما این خطوط قرمز رو قبول نداریم. چرا؟ چون این بی‌شرف‌ها به خانواده فرماندهان هم رحم نکردن، یا به خانواده دانشمندان ما رحم نکردن. ساختمون 5 طبقه 7 طبقه رو میزنن که یه نفر رو شهید کنن، یک جای 50 60 نفر رو شهید کردن که برای شهید کردن یه نفر. خب میگه وقتی دشمن اینجوری کار میکنه، چرا ما باید خودمون رو محدود کنیم به پادگان نظامی، در حالی که اونها اصلا شرافتی ندارن، جنگ رو به مرز وسط میدان مردم کشوندن و اگر ما پاسخ ندیم اونها ادامه میدن، یعنی خون مردم ما ریخته میشه. چرا؟ چون میگن آقا ما میدونیم ایران میخواد چیکار کنه، میایم پادگانامون خالی میکنیم، حالا ایران هر پاسخی میده تلفات بیاد پایین، و برعکس میریم شهرهای ایران رو میزنیم، مردم ایران رو شهید میکنیم تا حاکمیت مجبور به تسلیم بشه. خب اینجا خون مردم وسط دیگه، ما اصلا نباید منطقی رفتار کنیم مثل قبل. باید تقابل مشابه و همسط و حتی بالاتر داشته باشیم. حالا انشالله به زودی خواهید دید ایران زمانی میرسه که به سراغ ساخت بمب اتمی هم خواهد رفت، چون هر چی میگذره سلاح تاکتیکی هسته‌ای بیشتر داره استفاده میشه. اخیراً در لبنان هم استفاده کرده اسرائیل و با این بمب‌های تاکتیکی میان پایگاه‌های موشکی ما رو میزنن، پادگان‌های نظامی ما، و بعد سراغ شهرهای ما میان. حاکمیت باید بیدار شه، ببینه اینها رو و خواهد دید. یعنی یا میفهمه یا روزگار مجبورش میکنه بفهمه. بازم میگم کاری به بحث فتوا، بحث دینی نداریم. اون جای خودش عالم دینی داریم، رهبر داریم، میگن تو اون بخش خودشون چیز میکنن دیگه، فتوا صادر میکنن، براشون حجت هم هست. بحث ما بحث تخصصی الان داریم صحبت میکنیم. یعنی اگر میگم این اتفاق میفته، بر اساس این هست که دشمن رفتارش اینه، نه اینکه من بخوام یا شما نخواید. اینجوری نیست. راهی که دشمن داره برای تو این جنگ موجودیتی که بتونه پیروز بشه همینه، راههای دیگه جواب نداره و براش اونجا مهم نیست که چند نفر کشته میشن. میان این کار انجام میده. حالا یه جایی به بعد حاکمیت در تغییر رفتاری که انجام میشه، ما تغییر فتوا هم خواهیم داشت. دشمن اینو میدونه ولی چاره‌ای نداره، مجبور این کار انجام بده. به همین دلیل اون بخش دیگر میگن آقا ما با ترور رهبر ایران نباید مخالفت کنیم، چون بالاخره ایران به سمت ساخت بمب هسته‌ای یا کلاهک تاکتیکی هسته‌ای متمایل خواهد شد. خب بگذاریم. بخش دیگری از صحبت‌های رهبر انقلاب در مورد صحبت‌ها یا ادعاهای ترامپ در مورد تخریب انرژی هسته‌ای یا ساختار صنعت هسته‌ای ایرانه. ببینید اینها قبلا در کشورهایی مثل عراق، سوریه یا جای دیگه حمله می‌کردن، واقعا این کار انجام میدادن. تو قذافی هم همین بود دیگه.
میومدن یه صنعت رو نابود میکردن. در عراق اسرائیل حمله کرد، این کار انجام داد. در سوریه این اتفاق حمله انجام شد، صنعت هسته‌ای عراق و سوریه اصلا نابود شد، واقعا نابود شد. نه که علمش نابود شد، نه، زیر ساختش زده شد دیگه، زیر ساختی نبود اینها برن اون علم رو ادامه بدن. آیا در مورد ایران هم همین اتفاق افتاد؟ خیر. ایران قبل از این اتفاقات به علت این تحریم هایی که بوده و اتفاقات گذشته، ما اومدیم صنعت هسته‌ای رو در زمان خیلی قبل، در سال 2000 و قبل‌تر، در سراسر کشور پخشش کردیم. یعنی اینجوری نبود که یه اصفهان باشه، یه فردو باشه، یه حالا عراک باشه، اینجوری نبود. این چند تا شاخص‌های ما بودن. مثلا در فردو هیچی، در خود نطنز اتفاقی که افتاد این بود که در زمان حسن روحانی و اون برجام خیانت‌آمیزی که اینها انجام دادن، طرف غربی اصرار می‌کرد که آقا همه سانتریفیوژها رو ببر در نطنز بذار و اینو تصویب کرده بودن. چرا؟ چون مثل فلان روزی که اینها حمله کنن بتونن سانتریفیوژهای شما رو نابود کنن. خب ایران از خیلی قبل‌تر، از زمانی که حتی تست سرد چاشنی هسته‌ای هم انجام داد، اون زمان رهبر انقلاب خودش روی این طرح نظارت می‌کرد، هنوز فتوا صادر نشده بود. اون اوایل سال 2000 تا 2003 4 5 و اونجا ایران اومد این صنعت هسته‌ای رو در سراسر کشور پخش کرد. چند تا از این شهدای قبلی ما اینجا نقش داشتن، حالا بهتر اسمشون نگم به خاطر محدودیتایی که هست. خدا رحمتشون کنه. این عزیزان باعث شدن که در سراسر ایران صنعت هسته‌ای پخش بشه و اینجاست که امروز در هر شهر ایران یک بخش کوچکی فعاله. و اگر قبلا این چیزی که در مثلا میگم عراق و سوریه تکرار شد، ایران هم تکرار میشد، همین اتفاق میافتاد. یعنی اگر تمام داشته‌های هسته‌ای ما یک جا جمع بود، نابود میشد. زمان دولت احمدی نژاد 1 و 2، ببینید کاری به شخصیت احمدی نژاد نداریم ما همه چی بحث اون تخصصیه. اصلا تو این سیاست داخلی ما نیستیم، نبودیم قبلا. بعد از این اتفاق شهید رئیسی دیگه من وارد سیاست داخلی تا حدی شدم. قبلش اصلا وارد نمیشون. دوستان قدیمی میدونه اصلا یعنی حرفی از سیاست داخلی نمیذاریم. این حرفایی هم که میزنیم همه تخصصی دوستان. بخشی نمیدونم سیاست داخلی، نمیدونم فلان جناح، فلان شیخ، فلان آقا، فلان دکتر اصلا نیست. ببینید من نه طرفدار جلیلی ام، نه قالیباف ام، نه حسن روحانی ام، نه پزشکیانم. اصلا اینها مطرح نیست. اگر حرفی میزنیم جنبه سیاسی داخلی نداره، جنبه حرفه‌ای و تخصصی داره. بحث که آقا تو سیاست خارجی هژمون ایران چه تأثیری میذاره. در زمان احمدی نژاد ما دستاوردهای هسته‌ای خیلی زیادی به دست آوردیم در یک بازه زمانی هم که خود رهبران غربی، خصوصا وزیر امور خارجه وقت آمریکا و اون زمان کلینتون بود، خانم کلینتون بود، اومد گفت ما اگر جلوی احمدی نژاد نگیریم و دولت بعدی، یعنی اون حسن روحانی که اومد شبیه این دولت باشه، دیگه نمیتونیم ایران رو کنترل کنیم. چرا؟ چون ایران یه دفعه شاهد انفجار دستاوردهای عجیب و غریب هسته‌ای و غیر هسته‌ای علمی بود. در فضا داشتیم، در هسته‌ای داشتیم، در جاهای مختلف، لیزر، چیزای مختلف. اصلا نمیشه هر روز یه چیز جدیدی رونمایی میشد. الان شما نگاه نکنید، طرف میره نمیدونم یه تیر برق رونمایی میکنه، هر 1 ماه 6 ماه یه بار یه چیزی میده بیرون. اصلا دولت اون موقع، دولت شهید رئیسی، البته اون دستاوردهای شهید رئیسی هم خیلی عجیب و غریب بود، با اینکه تو اوج بحران کرونا و حالا اغتشاشات داخلی بود، بازم کارنامه خیلی قابل قبولی تو این بخش رونمایی‌های خاص داشت. بخش زیادیش هم الان دولت داره رونمایی میکنه مال شهید رئیسی، همین جابجایی آب و فلان و بهمان، انتقال آب، و بخشای دیگه مال شهید رئیسی. بگذاریم. حالا این که ما میگیم غربی‌ها رو دستاورد نداشته، واقعا نداشته. یعنی اینها همش فکر مذاکره هستن که برن با غرب درها رو باز کنن، تکنولوژی غربی بیاد داخل ایران. خودشون هم میگن چرا باید بسازیم وقتی هست، اما دیگه نمیگن اما اون طرف بهتون نمیده، چون شما مواد خام داری، نیروی کار ارزان داری. اگر انتقال تکنولوژی انجام بشه دیگه مستقل میشی. نمیذارن شما مثلا کره جنوبی بیای صنعتی بشی. قانون هژمون غربی، قانون آمریکاست. بگذاریم. تو اون دولت آقای احمدی نژاد دستاوردها به شدت زیاد شد، تعدادش زیاد شد، تنوعش بالا رفت. به همین دلیل دیگه از 2 تا بخش خاص مثلا عراق اومد بیرون، از فردو و نطنز اومد بیرون، در سراسر کشور پخش شد. این که رهبری امروز گفت ترامپ فکر میکنه یا میگه که ما اومدیم صنعت هسته‌ای رو نابود کردیم، به همین خیال باش، دقیقاً همینه. صنعت هسته‌ای ایران امروز در هر شهری که یک دانشگاهی باشه و رشته تخصصی داشته باشه، اونجا در اون شهر صنعت هسته‌ای یا اطرافش وجود داره و داره میتپه. تمام فردو که خوبه، نمیدونم عراق و نطنز هم تعطیل کنه ایران،
اتفاق خاصی نمیفته. حالا میزان مثلا دارو شاید یه مقدار کم و زیاد بشه تولیدش، میزان اون اورانیوم 60% شاید یک کمی کم و زیاد بشه تولیدش رو میگم خروجیش، اتفاق خاصی نمیفته. و الان خصوصا بعد از جنگی که رخ داد ایران به این نتیجه رسید که هر چیزی داره باید ببره زیر زمین و مخفی کنه. یه ویترینی به عنوان ویترین صنعت هسته‌ای میذاریم روی کار، اون جاسوس‌های انرژی اتمی بیان همین رو بازسازی کنن برگردن برن سر کارشون. اینجاست که ما یا رهبری اینجوری بگیم برخورد کرد با کسایی که میگفتن آقا اجازه بازدید آزاد به جاسوس‌ها بدین یا به این بازرسان آژانس بدیم. چرا؟ چون می‌خواستن برن نقاط جدیدی که نباید برن اونجا و عده‌ای در داخل سعی میکنن دوباره پای اینها رو باز کنن. زمان برجام همین غلط رو کردن این افراد و حاکمیت باید باشون برخورد کنه تا کی میخواد باشون کوتاه بیاد. بخش دیگر صحبت رهبر ایران در مورد موشک‌ها بود و به یک اشاره خیلی جالب داشت. این بود که ایران با موشک‌ها پدر اینها رو در آورد، کاری کرد اینها مجبور شدن آتش‌بس قبول کنن در 12 روز هم 5-6 روز، یعنی از روز 6 به بعد بحث آتش‌بس توسط تهران مطرح شده بود. فقط اینها فکر میکردن که جنگ روانیشون ممکنه جواب بده. یه سری احمقی داخل ایران اینها دارن که مشاورانشون هست، اکثرا جزو همین غربگراها هستن. اینها گفته بودن که مردم میریزن تو خیابون تمومن، دیدن نیومد. تهران رفت چیکار کرد؟ رفت پیام داد اون موقع گفت آقا تهران رو خالی کنید فلانی که عملیات‌های پارتیزانی که اینها گروهاشون هست آغاز بشه، بیان صدا سیما رو بگیرن، بیان فلانجا رو بگیرن. چند بارم اقدام شد، چند جا پادگان مختلف رفتن. ایران از قبل آماده بود، اینها رو به رگبار بستن، تموم شد رفت. اون تروریستایی که اومده بودن و جمع شد رفت و بعد از اون بود رفت. حالا صحبت موشکی چیه؟ ببینید اینها یک برنامه گسترده، این 10-15 سال اینجوری بهتره جمعش کنیم. در مورد صنعت موشکی ایران داشتن دوستان کارشناس اومدن صحبت کردن، نمیخوام وارد شم. برنامه‌ریزی کردن که اگر روزی آمریکا، ببینید کاری به اسرائیل هم نداره، آمریکا بخواد به ایران حمله کنه، صنعت موشکی ایران نتونه پاسخگو باشه. این برنامه فقط در بخش سخت افزاری هم نبوده، در بخش نرم افزاری هم بوده. یعنی روی مغز عده‌ای از سیاسیون خصوصا توی جامعه پخش کردن که آقا موشک‌های ایران زیاد جدی نگیرید، فتوشاپ. یادتون هست همه میگفتن فتوشاپ، تو ایران هم خیلی‌ها میگفتن. بعد از جنگ روسیه که پهپاد شاهد مطرح شد و اتفاقاتی که بعدش افتاد، موشک‌های ایران شروع کرد بعدی صادق 1 و 2، اینها دیگه نمیتونستن بگن فتوشاپ، رفتن روی بخش ذهن افراد خاص کار کنن. فرمانده‌های خاصی که به اینها نزدیک‌تر بودن از نظر حالا رفت آمد و طرز فکر، سیاسیون خاص و افراد خاصی که قبلا توی دایره غربگراها نبودن. بهشون گفتن آقا میدونستید که موشک‌های ایران نمیتونه پاسخی بده که اون حرفایی که مثلا شهید حالا اسم نگو اراشد نیارین، فرماندهان موشکی ایران وقتی این صحبت‌ها رو میکنن این که ما موشک‌هامون این کار اون کار میکنه، شما میدونستید این اتفاقات رخ نمیده. این در بخش نرم بوده. در بخش سخت هم اومدن تا تونستن کارشکنی‌هایی کردن که بخشش لو رفت. یه شبکه‌ای بود که قرار بود تجهیزات ناقص بیاره که مثل همون پیجرهای لبنان، وقتی ایران می‌خواست موشک‌هاشو شلیک کنه توی همون لانچر منفجر بشه که ایران فهمید اون بنده خدایی هم که اینو فهمیده بود ترورش کردن. یه جاسوس بی‌شرفی که جدیداً اعدام شد هم انگلیسی رفته لو داده بود این بنده خدا رو. و حالا بگذاریم اینها برنامه‌ریزی کردن و فکر می‌کردن واقعا موفق هم میشن. جاهایی هم اینها اومده بودن جلو و ساختارهاشون شاید لو نرفته بود. حالا اطلاع رسانی از سوی ایران انجام نشده، یعنی ما نمیدونیم ایران اینها رو پیدا کرده یا نه، هنوز پیدا نشده، چون ایران چیزی نگفته. ممکنه پیدا کرده باشه، نگفته باشه که دشمن تا همینجا بیسته، جلوتر نره، دنبال روش‌های جدید نره. قرار بود موشک ایران شلیک نشن. این که می‌بینید شما عصر روزی که حمله انجام شد، ایران اومد اون رگبار موشکی تعداد بالای خودش انجام داد، یک شوک بسیار عظیمی به این دشمن وارد کرد و رهبر انقلاب قبلش اومد اون پیام تاریخی شد داد و عامل اصلی مدیریت این جریان بود. چون عرض کردم از بخش روانی نرم و سخت و حتی میان این دوتا بین نرم و سخت در نظر بگیرید شبکه‌های ارتباطی قرار بود کارشکنی‌های انجام بشه، قرار بود تصمیم سازی های انجام میشه که موشک‌ها به تعداد بالا شلیک نشه، یه تعداد خاص بیاد اونها هم اتفاقی واسهشون بیفته و ایران عملاً بگه آقا من موشکام با تعداد بالا نمیتونم کار کنم، تلفات بالاست. با دلاوری که بچه‌های موشکی انجام دادن، چون برخی از اینها زیر موجی از ریزپرنده بودن دیگه. این ریزپرنده اصلا قرار بود کاری کنه که غیر از خرابکاری‌های داخلی خود این ریزپرنده قرار بود نذاره هیچ موشکی بره بالا.
بچهای موشکی ما دلاورمندانه رفتن کنار اون موشک‌ها ایستادن، کنار ماشین‌ها ایستادن و شلیک‌ها انجام شد. شهید هم داریم اما بقیه ایستادن و کار جلو برد. همه این ساختار موشکی باعث شد که ضربه بسیار سنگینی به دشمن بخوره، چون اینها با دست کامل اومدن وسط. یعنی هیچ نکته‌ای، ببینید هیچ نکته‌ای نبوده که اینها جا انداخته باشن و مثلا میگم برای عملیات‌های بعدی اینو رونمایی کنه. هر چیزی داشتن آوردن وسط. و حتی الان صحبت سقوط F-35 مطرح شده که فیلم‌های جدیدی اومده و به نظر منم وقتی ارتش ایران اون زمان گفت F-35 زدیم، زده. حالا ارتش بسیار حفاظتش سنگینه. بگذاریم. اینها باعث شد که این موشک‌ها برای دشمن به یک کابوس تبدیل شه. رهبر انقلاب امروز اومد حرف خیلی جالبی زد. گفت این موشک‌ها رو جوانان ایرانی ساختن و چیزهای دیگر هم هست که ساختن و شما بعداً شاید ببینید. و اینکه این موشک‌ها شلیک شده این نیست تموم شده باشه. ما نه که تعدادا برنامه عملیات میگیم. این عملیات‌ها ادامه پیدا خواهد کرد. این پیام رهبری در واقع یک پیام تهاجمی به دشمن بود. و ما جای بسیار بسیار خالی این نوع پیام‌ها رو در بخش سیاست خارجی ایران، دم و دستگاه دولت و حتی بخش‌های دیگر، حتی بخشی از فرماندهان می‌بینیم. باید بیان مثل قبل جواب دشمن رو بدن. رجزخونی انجام باید بشه، چون بخشی رسانه اینها میاد رصد میکنه. کاری به چیز داخلی نداشته باشید. تأثیر داخلیش نداریم. بخش خارجی داریم مطرح میکنیم. بسیاری از اونها اعتمادی که به حرفهای رهبر و فرماندهان ما دارن به دولت مردان خودشون ندارن، به سیاسیون خودشون ندارن. اندیشکدهاشون بارها اینو اعلام کردن. باید بیایم این حرفا رو بزنیم. در کل صحبت‌هایی که امروز رهبر کردن بسیار بسیار جالب بود. این که عرض می‌کنم از نظر یک کارشناسی میگم. این صحبت‌ها نشونه اینه که ایران رفتار تهاجمی که قبلا در مورد صحبت کردیم داره ادامه میده. دوستان قبلا هم عرض کردم ایران نزدیک به یک عصر طلایی، این واقعا خیلی بهش نزدیکیم. اینو من چند بار در 6 ماه گذشته عرض کردم خدمتتون، امروز هم میگم. اگر این تفکری که امروز هست حاکمه برای کشور ادامه پیدا کنه، حاکمیت بیاد دهن اون تفکر غربگرای تسلیمی، کاری به عقیده نداره، اونهایی که هر کاری میکنن کشور تسلیم بشه، جلوی اونها رو بگیره، ما روند رشد خیلی خیلی عجیب و غریبی مشاهده میکنیم. خصوصا وقتی که میبینید دشمن درگیر میشه و ضعیف میشه. حالا اینو در یک تحلیل من جداگانه بهتون میگم. اما این عصر طلایی برای ایران نزدیک، عصر طلایی از نظر قدرت نظامی عرض میکنم که انشالله اگر مدیران خوبی هم پیدا شن تو در بخش اقتصادی و جایی دیگه اتفاقات خوبی میفته. چون شما اگر قدرت نظامی در حد هژمون بره بالا، خود به خود اثرگذاری‌های شما داشته‌های مالی هم میاره. هر جا شما اثر بذارید کشورهای دیگه مجبورن بیان پول خرج کنن که نزدیک شما بمونن. حالا بحثش خیلی پیچیده است. خب طولانی شد صحبت، حالا حرفای رهبری بازم میشد خیلی صحبت کرد در موردش، اما تأثیری که این صحبت‌ها میذاره در آینده شما خواهید رفتار ترامپ هم حتی تغییر میکنه. شاید بره به سمت مسخره و سخره گرفتن، اما اینا در ویترین کاره، در پشت پرده تصمیم سازی های اینها هم تغییر میکنه. حتی در مورد حمله به ایران اینها میرن به سمت حمله به سمت روسیه و جنگ اروپا تشدید میشه به احتمال زیاد، یا جنگی که در ونزوئلا میخوان راه بندازن. حالا اینم دوستان در نظر داشته باشن، در ونزوئلا ربطی به ایران به صورت مستقیم نداره، یعنی مثل سوریه و لبنان و یمن نیست. اونجا پایگاه ایران هم محسوب میشه، اما این نیست که اگر ونزوئلا سقوط کرده ایران ضربه سنگین خورده، از این خبرها نیست. این که سقوط هم کنه اصلا خودش در حاله از ابهام هست، چون اینها سابقه درگیری نظامی ندارن مثل ما، مثل محور مقاومت. الان نمیشه 100% گفت ایران اینو جمعش میکنه یا نه. ولی خب دیگه از سودان که وضعش بدتر نیست. سودانی که داشت نابود میشد مستشاران ایرانی رفتن اونو جمعش کردن. حتما ونزوئلا اتفاقات خیلی مهمی میفته، اونجا حواستون باشه. حالا در فرصت کافی بهش میپردازید. خب من تشکر میکنم از همه دوستانی که تا اینجا همراه ما بودن. تشکر دارم از دوستانی که از ما حمایت مالی داشتن در پیپر، خصوصا دوستانی که خارج از کشور بودن و عزیزانی که حالا به شماره داخلی چیز کردن، شباک کردن یا اون به قول معروف والیز کردن. تشکر میکنم از همه عزیزان. هر جا هستید انشالله در پناه خدا باشید. حتما حمایت هاتون رو ادامه بدید. انشالله اتفاقات خوبی خواهد افتاد. رسانه ما به کسی وابسته نیستیم، فقط شما هستید، خودمونیم. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.